سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوها رو خوب نگاه کردید؟ آینه ها، رسم پرتوها، رسم تصاویرش رو دیدین؟ حسابی خوب دقت کردین؟ خودتون کشیدین؟ قرار بود توی دفتر و توی یه برگه اینا همه رو خلاصه نویسی کنین و خوب یاد بگیرین. امروز میخوایم راجع به حل مسئله آینه های کروی بچه ها صحبت کنیم. مثلا محل تصویرش رو پیدا کنیم، طولش رو پیدا کنیم، بزرگ نمایی آینه رو پیدا کنیم. قبلش اول اومدیم براتون چند تا شکل کشیدم که فرمولا رو بگم بچه ها. اصلا چه فرمولایی ما داریم برای حل مسائل آینه های کروی و بعدم یه دونه مثال براتون حل کنم که ایشالا اینو خوبی مبحث رو یاد بگیریم. اول بریم سراغ فرمولا. بچه ها یادتون باشه که ما توی آینه ها همیشه یه سری تصویر داشتیم حقیقی بود، یعنی وارونه بود، جلوی آینه تشکیل میشد. بعد خود پرتوها هم قطع میکنندن. من دیگه اینجا پرتوها رو براتون نکشیدم چون میخوام فاصله ها رو نشون بدم روی شکل. فقط محل جسم و تصویر رو براتون رسم کردم. 2 تا آینه مقعر کشیدم. یکی وقتی که جسم رو دورتر از مرکز میذاشتیم تصویر حقیقیش بین کانون و مرکز میافتاد. یکی در حالت خاص بود که گفتیم فقط یه حالت تصویر مجازی داشتیم. اونم وقتی بودش که جسم رو میذاشتیم در فاصله چی بچه ها؟ کانونی. تصویر مجازی و مستقیم و بزرگتر پشت آینه میافتاد. یه دونه بچه ها براتون آینه محدب کشیدم که تو آینه محدب همیشه تصویر ما در فاصله کانونیه و همیشه تصویر کوچیکتر مجازی و مستقیمه. حالا بیایم ببینیم مثلا فرمولای اینا چیه برای حل مسائل آینه ها. ما 3 تا فرمول داریم بچه ها. اولیش اینه 1 به روی پی به علاوه 1 به روی کیو مساوی هستش با 1 به روی اف. این فرمول خوب بلد باشید. دومیش بچه ها فرمول بزرگ نمایی آینه است که مساویه با آ پریم به پریم به آب مساویه با قدر مطلق کیو به روی پی. حالا میگم چرا اینا این شکلیه، قدر مطلق به چه دردی میخوره. سومیش هم که قبلا تو ویدیوهای قبلی گفتیم همیشه بچه‌ها اگر کانون یا اف خواستید از نصف کردن شعاع به دست میاد. یعنی اگه شعاع رو نصف کنیم کانون به دست میاد. خب حالا ببینیم اینا چیا هستن. اصلا این 1 به روی پی 1 به روی کیو مساوی 1 به روی اف چه معنی میده؟ بچه‌ها توی هر سوالی فاصله جسم تا آینه رو ما با پی نشون میدیم. پس فاصله جسم تا آینه شد پی و فاصله تصویر تا آینه رو بچه‌ها البته روی محور اصلیه، ولی من حالا اینجا میکشم که شما بهتر ببینید. درستش اینه که این فاصله رو نمایش بدیم. این میشه فاصله تصویر تا آینه کروی. اف هم که قبلا گفتیم بهتون فاصله چی بود بچه ها؟ کانونی. یعنی فاصله کانون تا رأس آینه میشد فاصله چی؟ کانونی. آب همیشه طول جسم، آ پریم به پریم همیشه طول تصویره. ام که بچه ها معنای بزرگ نمایی رو میده و واحد نداره، یعنی اینکه آینه شما داره تصویر شما رو چند برابر بزرگتر یا چند برابر کوچیکتر میکنه. مثلا یه موقع میبینین آینه 2 برابر میکنه، یه موقع آینه نصف، 3 برابر، 1/3. اینو میگیم بزرگ نمایی آینه، یعنی میزانی که آینه تصویر شما رو بزرگتر یا کوچیکتر هم میتونه بکنه. اف هم که یادتونه فاصله کانونی بود، نشون دادیم الان روی شکل. آرم گفتیم چی بچه ها؟ شعاع. در هر دو آینه ببخشید ما از این فرمولا استفاده میکنیم، ولی یه فرق اساسی وجود داره. اینه که بچه ها اف شما، اینا نکته هاشه، اف همواره در آینه مقعر مثبته ولی همواره در آینه محدب منفیه. یعنی اگر شما آینه‌تون محدب بود حتما فاصله کانونیشو منفی میذاریم. چرا بچه‌ها؟ چون میدونیم پشت آینه تشکیل میشه. همه چی در پشت آینه مجازیه، واقعی نیست، پس منفی میگیره. این از این.
سومین مطلب اینه که بچه ما تصویرمون گاهی حقیقی میشد گاهی مجازی. مثلا اینجا تصویر حقیقیه، اینجا مجازیه، تو آینه محدبم که همواره مجازی بود. برای کیو تصویر حقیقی، پس کیو تصویر حقیقی همواره مثبت، ولی اگه تصویرتون مجازی شد کیو برای تصویر مجازی همواره چیه بچه ها؟ منفیه. حالا چه آینه محدب باشه چه آینه مقعر باشه. الان فهمیدید چرا قدر مطلق گذاشتم؟ چون که نمیتونه بزرگنمایی ما منفی باشه، یا طول تصویر یا طول جسم منفی نیست، میذاریم توی قدر مطلق که مطمئن باشیم حتما این عدد مثبت میشه. پس حواستون به این نکته ها باشه که توی مسئله اینا رو بچه ها موقع عدد گذاری، یعنی اگر شما خواستی کیو پیدا کنی اصلا کاری نداری حقیقی یا مجازیه، همیشه مثبت بذار. ولی اگه خواستی به جای کیو عدد گذاری کنی، اون وقت کیو شما گفت مستقیمه، گفت مجازیه، یک کلمه گفت که شما فهمیدی منفی باید بذاری، موقع عدد گذاری توی این فرمول حتما علامت منفیشو چیکار کنیم؟ قرار بدیم، چه برای کانون چه برای کیو که تصویر ماست. این شد فرمولای بچه‌ها مسائل آینه های کروی. حالا بیایید با یه دونه مثال که پای تخته براتون نوشتم ببینیم که چجوری میتونیم این مسئله ها رو حل کنیم. یادتون باشه مسئله های آینه های کروی هم بچه‌ها مهم نیستش، مثل مسئله سایه نیم سایه که حتما سانتی متر باشه عددتون، متر یا میلیمتر. ولی چیزی که مهمه اینه که همه کمیت های شما هم واحد باشن. یعنی اگر واحدا همه بر حسب سانتی متر، همه بر حسب میلیمتر یا همه بر حسب متر باشه، من تبدیل واحد انجام نمیدم، مگه اینکه سوال بگه آقا من حتما میخوام به این واحد برسونی. در غیر این صورت نیازی به تبدیل واحد نیست، همین که همه یه واحد رو دارن کفایت میکنه. خب اول سوال رو میخونیم، داده ها رو مینویسیم. میگه جسمی به طول 2 سانتی متر. طول جسم بچه ها همیشه چی بود؟ آبه. آبه رو الان به ما داده 2 سانتی متر، مینویسم. در فاصله جسمی که طولش 2 سانتی متره در فاصله 50 سانتی متری از آینه قرار گرفته. یعنی بچه ها فاصله جسم تا آینه پی من 50 سانتی متره. آینه چیه بچه ها؟ اینو حتما زیرش خط بکشید یا دورش خط بکشید. آینه کاوه، آینه مقعره. حواستون باشه تو آینه مقعر بچه ها F همواره چی بود؟ مثبت بود. به این نکته دقت کنید. شعاع آینه رو بچه ها یعنی R 40 سانتی متر داده که من حتما میذارمش تو این فرمول. مطمئنا من برای اینکه بخوام P یا Q رو پیدا کنم تو این مسئله ها F که لازم دارم شعاع رو نصف میکنم، یعنی شعاع رو تقسیم بر 2 میکنم. میگم آری که به من اینجا داده چقدر بچه ها؟ گفته 40 سانتی متره. 40 رو به 2 تقسیم میکنیم میشه 20 سانتی متر. فاصله کانونیمون اینجوری به دست اومد. پس Fمون شد 20 سانتی متر. اما از من محل تصویر و نوعش رو میخواد. محل تصویر که یعنی کیو. نوع تصویرم بچه ها هر وقت به شما گفت یعنی بیا مسئله رو حل کن، کیو رو پیدا کن. 2 حالت پیش میاد، یا کیو مثبت میشه یعنی حقیقیه، یا کیو منفی میشه یعنی مجازیه. به این ترتیب به راحتی این سوال رو جواب میدید. خب این قسمت تخته رو اگه پاک کنیم میتونیم مسئله رو اینجا برای شما بنویسیم. از این فرمول بچه ها قراره استفاده کنیم، یعنی 1 به روی پی که به همون داده چند بچه ها؟ 50. به علاوه 1 به روی کیو نداریم، نمیدونیم هم حقیقیه نمیدونیم مجازیه، پس مثبت رو میذاریم. 1 به روی F رو که پیدا کردیم نصف شعاع 20 سانتی متر، چون آینه مقعر بود مثبت 20. دیگه بچه‌ها حل مسئله ریاضی میشه از اینجا به بعد. یه معادله کسری معلوما یه طرف مجهولا یه طرف. خب من 1 به روی کیو رو سمت چپ میذارم بمونه، 1 به روی 20 هم که سمت راست بوده، فقط 1 به روی 50 که بره اونور علامتش چی میشه؟ عوض میشه. پس 1 به روی کیو مخرج مشترک میگیریم بین 20 و 50، مثلا عدد 100 رو بذاریم، این 5 برابر میشه این 2 برابر میشه 3 صدم.
بچه ها چیزی که ما الان پیدا کردیم معکوس کیوه که شده 300 خود کیو رو قراره پیدا کنم. پس حتما اینجا شما دوباره باید معکوسش کنید، یعنی بنویسید کیو میشه 100/3. واحدارم حواسمون باشه این سانتیمتر بوده، این سانتیمتر، این سانتیمتر، همه مثل همه، نیازی به تبدیل واحد نداره. کیویی که به دست اومده اینجا میذاریم بر حسب سانتیمتر. نوعش هم بچه ها گفته برای من پیدا کن. اگر کیو مثبت بشه نوع تصویر ما میشه چی بچه ها؟ چون کیو بزرگتر از 0 یا مثبته میگیم تصویر در این مسئله حتما یه تصویر چی بوده بچه ها؟ حقیقی بوده. ببینید شما توی این مسئله در واقع عین این شکل داشتید. فاصله پی شما بوده 50 سانتیمتر. فاصله کیوتون بچه ها شد 100/3 میذاریم. تصویرتون حقیقی بوده، وارونه بوده و کوچیک‌تر شده. حالا بهتون توی ویدیوهای بعدی حتما میگم که بعد از حل مسئله چجوری میتونید شکل اون مسئله رو رسمش کنید، چون بیشتر مسئله هایی که به شما میدن بچه ها بعدش میگه تصویرم بیا برام رسم کن. شما فعلا این فرمولا رو خوب یاد بگیرید، این مسئله رو خودتون یکی دوباره دیگه حل کنین، تو ذهنتون بره حسابی، تا مدل‌های مختلف و سخت‌ترش هم بگیم و هر کدوم رو برای شما توضیح بدیم. حتما ویدیوهای بعدی رو دنبال کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. ممنون از همراهی شما. خدا نگهدار.